درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز دوشنبه دوم تیر ماه برابر با 23 جون 2025 میلادی است و فکر می‌کنم نهمین روز از آغاز حملات اسرائیل به جمهوری اسلامی است. خیلی امروز روز خاصی بود از نظر اینکه نوع حملات عوض شد. قبلا پادگان‌های بیرون شهر بود، الان دیگه تقریبا میتونم بگم به داخل پادگان‌ها و مراکز نظامی داخل شهر بیشتر اومد. البته دیروز و پیروز هم مثلا پلیس فتح رو زدن، داغون کردن ساختمونشو، یا اون مرکز فرماندهی ناجا نزدیک هم حوالی میدون ونک بود و الان دو مرتبه قرارگاه سارالله هم فکر میکنم یه جای همون جا بود. تو افسری یه جایی رو زدن. مهمترین جایی که زدن اوین بود. اما قبل از اینکه به این بپردازیم، دیروز بعد از ظهر حدود ساعت 3 و 4 بعد از ظهر یا یه ذره زودتر به وقت شرق آمریکا، دونالد ترامپ در شبکه تروت در همون سوشال میدیایی که مال خودش هست یک حالا توییتی زد، یک نوشته گذاشت که من براتون میذارم اون رو. و در این خیلی تاریخی هست این مسئله که گفته که خیلی خب مثلا رژیم چنج، تغییر رژیم، یه اصطلاحی که از نظر سیاسی درست نیست به کار ببریم، اما اگر این حکومت نمیتونه ایران رو به شکوه خودش برگردونه یا ایران رو دوباره با شکوه بکنه، چرا نه؟ چرا این حکومت عوض نشه؟ و این کاملا منطقی هست. و آخرش هم نوشته Make Iran Great Again یا میگا، مخفف مثل همون Make America Great Again که میگن ماگا، حالا ما ایران شده میگا. و این هم به هر حال یکی از ترندهای توییتر شد، خیلی توییتای زیادی زده شد با این هشتگ میگا MIGA. و خلاصه این بود که میشه گفتش که یعنی خیلی از نیروهای سیاسی و ناظران به طور کلی این رو این اظهار نظر ترامپ رو یا این نوشته ترامپ رو به عنوان چراغ سبز آمریکا به تغییر رژیم در ایران تلقی کردن. و این چراغ سبز فقط چراغ سبز نیست، به نظر من یک برنامه ریزی هست. ایران خیلی جای مهمی هست، نمیشه به همینجوری به امان خدا رهاش کرد. و اینایی هم که این هم تا الان خرج کردن، بالاخره این حملاتی که انجام شده مجانی نیستش، کلی پول خرج شده برای این کار، کلی برنامه ریزی شده و مثل سرمایه گذاری، یه جور سرمایه گذاری شده و اینها رها نمی کنن ایران رو این شکلی. و شکل درستش این هستش که ایران به یک ثباتی برسه که بشه دو مرتبه ازش پول در آورد. ایران بی ثبات توی این 47 سال ازش به اون روش پولهایی در آوردن، اما تغییر اساسی در خود آمریکا رخ داده. به قدرت رسیدن دونالد ترامپ برخلاف تمام نرم ها و اون استانداردهایی بود که سیاستمداران آمریکایی رعایت میکردن و میرفت جلو. مدلی که رئیس جمهورها یکی پس از دیگری عوض میشدن توی آمریکا، از بعد از دونالد ترامپ کاملا عوض شد. حتی دور اولش برخلاف خواست اون جریان ها بود. تمام اون 4 سال هم باش مبارزه کردن که به نوعی 2 بار 3 بار استیضاحش کردن و هم شکست خورد برای اینکه بی‌پایه بود. و دور دوم هم گفتن انقدر بسش پرونده سازی کردن که اصلا نتونه حتی بیاد کاندید بشه. ولی خب همه به اصطلاح دادگاه‌هایی که براش ترتیب دادن، اون شکایت‌های ساختگی که بر علیهش درست کردن، همه شکست خورد و بالاخره ترامپ 2 مرتبه به کاخ سفید برگشت و بلافاصله کارهای خودش رو شروع کرد. ایران یکی از جاهای بسیار مهم است. یعنی اون دشمنان دونالد ترامپ، همون به اصطلاح دیپ استیت یا دولت سایه‌ای که دائما راجع بهش صحبت میشه، میتونم بهتون بگم که ارزشمندترین سرمایه‌اش در خارج از مرزهای آمریکا ایران هست. ایران همونجور که دونالد ترامپ تو همون سفرش به عربستان گفت وسط دنیاست. یعنی اون گفت البته خاورمیانه، خب ولی روی نقشه نگاه کنید وسط خاورمیانه کجاست؟ ایرانه. ایران مرکز مهمه، یعنی کسی ایران داشته باشه کل خاورمیانه رو داره،
کل، یعنی از قزاقستان تا همین اسرائیل، همه اینجا رو میتونه تحت نفوذ قرار بده، تحت نفوذ اقتصادی، تحت نفوذ فرهنگی و اجتماعی. حتی میتونم بهتون بگم بازاری که ایران داره با بیش از 90 میلیون جمعیت، این جمعیت رو اضافه کنید به جمعیت افغانستان، جمعیت پاکستان، جمعیت عراق، تمام این جمهوری‌های خودمختار بین ایران و روسیه که زمانی بخشی از ایران بودن و هنوز هم به لحاظ فرهنگی بسیار نزدیک هستن به ایرانی، انقدر که به ایران نزدیکن به روسیه نزدیک نیستن. همه اینها شامل اون بازار بزرگ ایران میشه که غیر قابل چشم‌پوشیه. برای همینه که من فکر میکنم که یک برنامه‌ای وجود داره. این برنامه رژیم چنج یا تغییر حکومت در ایران یک موضوع برنامه‌ریزی شده است. خب یک راهش همون راه خردمندانه بود که بیان از طریق مذاکره این کار رو انجام بدن و جمهوری اسلامی خودش تغییر از درون یواش یواش اون نیروهاشون برن بیرون و حکومت بدن دست افراد صالح، کسانی که میتونن کشور رو اداره کنن، تواناییشو دارن، شایستگیشو دارن و مقبولیت اجتماعیش هم دارن. این راه خردمندانه شد. اما خب آخوندهای بیخرد همون راه بیخردانه رو انتخاب کردن که میبینی باعث شد که نه تنها برنامه هسته‌ایشون کلاً از بین بره، تمام اون اهرمی که در دستشون بود، تمام به اصطلاح موشک‌ها و کارخونجات موشکی و پهپادسازی همه‌شو از زدن داغون کردن. البته هنوز خیلی جا مونده برای از بین بردن. اگر بخوان ادامه بدن این روند رو، قطعاً حملات شدیدتری خواهد شد به جمهوری اسلامی و تمام مراکز نظامی رو کلاً از بین خواهند برد. تا همین الان هم صدمات زیادی زدن. تمام این پادگان هایی که در شهرهای مختلف ایران مورد حمله قرار گرفته قدرت جمهوری اسلامی رو کم کرده. اما امروز بذارین اول با این ویدیو شروع کنیم. ویدیویی که امروز ویدیوی زیادی براتون آماده نکردم به خاطر اینکه میخواستم بیشتر توضیح بدم راجع به اتفاقاتی که افتاده. نیازی هم نیست که ویدیوها رو ببینیم هم. ولی این ویدیو یه ویدیوی تاریخی هست که با هم میبینیم. بله، سردر زندان اوین مورد اصابت موشک یا بمب قرار گرفت و خیلی جالبه که این ببینید روبروی زندان اوین هیچ خونه ای نیست، هیچ منطقه مسکونی نیست. حالا اینکه این دوربین رو کجا کار گذاشتن و چجوری آماده بودن که این فیلم رو بگیرن بلافاصله منتشر بکنن در فضای مجازی، این هم جالب بود. به هر حال نشون میده که چقدر اسرائیلی ها دستشون باز هست تو ایران. و البته در کنار این سردر زندان اوین خب به هر حال بخش اداری هم داره خود همونجا، اما کنارش مثل که یک دادسرایی هست، دادسرای اوین هست، اون رو هم کاملا منهدم کردن که جمهوری اسلامی به اسم بیمارستان 54 تخت خوابی اوین ویدیوشو منتشر کرد. به هر حال کسانی که در بخش اداری یا در دادسرای اوین هستن فکر می‌کنید چه کسانی هستن؟ بازجوها هستن، دادستانها هستن، قاضیها هستن، کسانی که بخشی از بدنه جمهوری اسلامی، بدنه بیرحم جمهوری اسلامی، بدنه جمهوری اسلامی که داره مردم رو مستقیما، چون دشمن اصلی جمهوری اسلامی مردم ایران هستن، همونطور که جمهوری اسلامی دشمن اصلی مردم ایران هست، بزرگترین ترسش هم از مردم ایران بود و اون بازوی سرکوبش میتونم بگم الان دستش شکست با از بین بردن این به اصطلاح دادسرای اوین و خود زندان اوین، بخش اداری شو زدن از بین بردن و اینها همه کمک هست به مردم، به آزادی خواهان، کسانی که دلشون برای ایران میتپه و میخوان کاری انجام بدن برای کشورشون رو از این وضعیت نجات بدن. به هر حال الان وقتش هستش که خانواده‌های زندانیان سیاسی برن جلوی در این زندان ها، نه تنها زندان اوین، زندان قزل‌حصار، زندان رجای شهر، زندان هایی که اطراف تهران هستن و در شهرهای بزرگ دیگه، در شیراز، در مشهد، وکیل‌آباد، دیزل‌آباد، این زندان ها رو باید برن الان خانواده‌های زندانیان سیاسی و وایسن تا خانواده‌هاشون پس بگیرن و البته زندانبان ها و
افرادی که در این زندان‌ها شاغل هستن هم باید حواسشون جمع کنن که احتمالاً هدف‌های بعدی این زندان‌ها هستن و طبق معاهدات بین‌المللی. الان حالا جالبه این بعد از این حمله‌ای که با همراهی آمریکا به سایت‌های اتمی جمهوری اسلامی شد، دائما وایسادن میگن اینا برخلاف قوانین بین‌المللی بوده. انگار مثلا اینا یه حکومتی هستن که قوانین بین‌المللی رو رعایت می‌کردن. بر اساس همون قوانین بین‌المللی شما وقتی در جنگ هستین باید زندانیان سیاسی، زندانیانی که جرائم جنایی نداشتن رو آزاد کنی، که جمهوری اسلامی این کار نکرده، باز گروگان‌های خودش رو نگه داشته و به هر حال این اتفاق افتاد. اما از هدف‌های دیگه‌ای که امروز در تهران و در کرج منهدم شد میشه به این عکس‌ها هم ببینیم. هم خیلی عکسای عجیب و غریبی، عکسای میگم آخر زمانی از تهران امروز مخابره شد به جهان و این هم یه عکس دیگه بیشتر در نقاط شمالی تهران است. فکر می‌کنم همون محدوده میدون ونک و همون زندان اوین اونجا، این دود مال اونجاست. و این هم باز دو مرتبه تصویر دیگه، تصاویر به یاد ماندنی هست که از تهران، یعنی انقدر این جمهوری اسلامی جنگ کرد، انقدر پرچم اینجا و اونجا رو سوزون تا آخر سر جنگ رو به داخل ایران کشوند، انقدر خشونت پراکنی کرد، انقدر نیروهای نیابتی درست کرد این ور اون ور تا آخر سر به داخل ایران همین جنگ کشیده شد. و حالا خوشبختانه تا الان فقط دودش تو چشم خودشون و ایودی خودشون رفته. این هم تصویر دیگه. و اما یک ساختمان بزرگ در نزدیکی بزرگراه بسیج، من نمیدونم دقیقا کجاست، اینجوری که در این توضیحات نوشته بود در جنوب شرقی تهران هست این بزرگراه بسیج و این یک ساختمان بزرگ هست که میگن مقر بسیج بوده، مقر سازمان بسیج بوده و اونجا هم منهدم شده. در شهر ری یکی از قرارگاه‌های بزرگ سپاه پاسداران، قرارگاه سیدالشهدا، این هم لحظه اصابت موشک یا بمب به اون قرارگاه هست و اون ساختمانی هم که می‌بینید یکی از ساختمان‌های اصلیش هست که کاملا ویران شده و خیلی منطقه وسیعی از پادگان‌ها و قرارگاه‌های سپاه بوده در شهر ری که یکی از محل‌های اصلی تجمع نیروهای سرکوب هست اینجا و اونجا هم کاملا منهدم کردن. شبیه به این میدان سپاه کرج بود که این هم کاملا منهدم شد. میبینید چه دودی بلند شده از اونجا و خلاصه این هم از این ماجرا. و اما ببینید تهران و کرج، تهران و حومه تهران، شهرک‌های کوچیک دور تهران هستن و کرج و چون بعد از تهران پر جمعیت ترین شهر بعد از تهران در ایران همین کرج هست و تهران و کرج منطقه با اون شهرک‌های اطرافشون رو هم رفته حدود 1/3 جمعیت ایران رو در خودشون جا دادن. حدودش 1/3 1/4 جمعیت ایران در همین دوتا شهر هستن و شهرک‌های اطرافشون. برای همین خیلی مهم بود از کار انداختن بازوی سرکوب در این دوتا شهر و خب مقر حکومت هم اینجاست. و اما یه نکته جالب این هستش که تمام این مقرها رو یعنی با سپر انسانی داخل شهر درست کرده بودن، داخل شهر کارگزاری کردن جمهوری اسلامی و خب خیلی دقیق و نقطه زنی تونست ارتش اسرائیل مرکز از بین. البته دائما هم میان بیانیه میدن، این سخنگوی ارتش اسرائیل که فارسی صحبت میکنه میگه که مثلا اگه از دور بر این مکانهای نظامی زندگی میکنین خالی کنین خونه هاتون رو که بهتون آسیبی نرسه. ولی تا الان بیشترین صدمه به خود نیروهای نظامی و بسیجی ها شبه نظامی جمهوری اسلامی رسیده. امروز مثلا که روز پرتلفاتی بوده برای جمهوری اسلامی و ایادیش، تعداد زیادی کشته شدن توی این ساختمان‌ها به خاطر اینکه در طول روز بوده، دوشنبه هم هست روز کاری و بسیاریشون کشته شدن. یعنی برآورد میشه که بیشتر از 100 نفر یا صدها تن از نیروهای مهم جمهوری اسلامی در این ساختمان‌ها، در این قرارگاه‌ها حضور داشتن و کشته شدن در این حملات. و اما عراق چی؟
بشنوید از عباس عراقچی، وزیر خارجه جمهوری اسلامی، که مذاکراتش هم شکست خورد، نتونست مذاکرات به جای برسونه، نتونست این خامنه‌ای ابله رو متقاعد کنه که کوتاه بیاد و خب در نهایت خودش الان سرگردان از ژنو اومد به ترکیه، حالا از ترکیه رفته به روسیه. این هم فیلم دیدارش با پوتین هست که گفتم سرگردان هست از ترکیه، حالا فعلا رفته روسیه. فکر کنم همین روسیه هم بمونه دیگه، مثل بشار اسد. و احتمالاً برخی از ایادی جمهوری اسلامی هم به روسیه تا الان فرار کردن یا اینکه در راه سفر به روسیه هستن. خب یه دلیلی داشت که بشار اسد هم رفت روسیه. خوبه برن روسیه، بالاخره چند وقت بعدم همون جای کمپ کار اجباری، یعنی کمپایی که در زمان شوروی کمونیستی استفاده میشد برای مخالفان حکومت کمونیستی شوروی، میشه الان استفادهشون کرد برای این موجودات مفخوری که تو عمرشون کار نکردن و برای پرداخت خسارت، بخش کوچکی از خسارت که مردم ایران زدن، برن در این اردوگاه‌های کار اجباری کار کنن. از همونجا میشه منتقلشون کرد به اون. و روس‌ها هم که چششون فقط دلار سبز رو میبینه، یعنی خیلی راحت میشه خریداری کردیم گروگان‌ها رو ازشون و فرستادشون به همون اردوگاه‌های کار اجباری تا آخر عمرشون هم همونجا باشن. اصلا لازم نیست که برگردن بیان ایران با این صدماتی که به ایران زدن. به هر حال حالا این که شوخی بود، اما یک شوخی دیگه امروز صدا و سیما کرد که میخواستم اینو با صدا بشنوین شما هم، که با هم ببینیم که چه خزعبلاتی میگن اینا. واقعا ببینیم. میخوام بگم که وقتی پای تجاوز در واقع صهیونیست و دشمن در میون هستش، ماجرا کاملا فرق میکنه. میتونم رتبی پرده صحبت راحت. آقا ما دیگه آخوند و غیر آخوند نداریم، بی حجاب و با حجاب نداریم، چپ و راست نداریم، اصلاحگرا و اصولگرا نداریم، ارزشی و غیر ارزشی نداریم. ما همه یه وطن داریم، اونم اسمش ایرانه. دقیقاً. میخوام بگم که وقتی پای تجاوز، بله حالا دیگه نداریم، یعنی تا الان داشتیم و الان آخوند و غیر آخوند و ارزشی و غیر ارزشی داشتیم، ولی از الان به بعد قراره نداشته باشیم. یعنی اینجوری میخوان سر مردم کلاه بذارن، مردم ایران هم سرشون کلاه نمیره. اینا دست و پا زدنهای آخر این عوامل جمهوری اسلامی است. احتمال خیلی زیاد همین خود این خانوم هم به نوعی وصل به بخشی از این سیستم. حالا جالبه که دیگه تو چادر چاقشول هم نیوردنش اونجا، با یه مانتو روسری اومدنش. پیش بعید نیست، من تعجب نمیکنم اگه 2 روز دیگه یه خانم بی حجاب بیارن بشونن اونجا رو ست صدا و سیما. فعلا که صدا و سیمای جمهوری اسلامی نیست، شده صدا و سیمای ایران. و اینها دیگه روش های کپک زده آخونده هست که کسی یعنی خریداری نداره. یعنی وقتی ما میگیم جمهوری اسلامی، حکومت اسلامی، یاد اون کشاورزان اصفهانی میفتیم که چششون کور شد، یاد اون دامداران مختلف شهرهای ایران میفتیم که مجبور بودن شیراشون رو بریزن دور، برشکست شدن همشون. بسیاری از صنایعی که به خاطر سیستم فاسد بانکی جمهوری اسلامی کارخونه‌هاشون از دست دادن، برشکست شدن. مردم یاد این چیزا میفتن، یاد اون سرکوب وحشیانه‌ای که در 1401 شد در جنبش مهسا امینی، بلایی که سر مردم آوردن. یاد آیدا آقافضلی میفتیم، دختر 18 ساله‌ای که بعد از شکنجه یا آمپول بهش زدن و فرستادنش بیرون و بیرون از بین رفت. بسیاری از جوانان رشید ایرانی که یا تیر زدن مستقیما به پیشونیشون یا اینکه به نوع دیگه گرفتنشون زیر شکنجه کشتنشون. آخرین قربانیشون مجاهد کرکور بود که بی گناه بود واقعا. اینا گفتن که این قاتل کیان پیرفلک از خانواده کیان پیرفلک بارها اعلام کردن که ما میدونیم که قاتلش مجاهد کرکور نیست و هیچ شکایتی از مجاهد کرکور نداریم، ولی جمهوری اسلامی اعدامش کرد. خب تو این 8-9 روز گذشته دیگه هیچ کدوم از آزادی خواهان جانشون رو از دست ندادن. اینم از
سر این حملات اسرائیل به جمهوری اسلامی بود. اینی که میگیم که این جنگ اسرائیل با جمهوری اسلامی، نه جنگ اسرائیل با ایران یا مردم ایران. نابودی جمهوری اسلامی به نفع تک تک مردم ایرانه. حتی اون نظامیان ابلهی که هنوز کنار جمهوری اسلامی وایسادن، نظامیان کودنی که هنوز کنار جمهوری اسلامی وایسادن، به محض اینکه جمهوری اسلامی از بین بره حداقل جون سالم به در میبرن. ولی خب خیلی امیدوار بودم و خوشبین بودم به اینکه این نظامیان اینقدر غیرت هنوز براشون مونده باشه و بیان به مردم بپیوندن. ممکنه هنوزم فرصت، یعنی ممکن که نه، حتما هنوزم فرصت هست برای اینکه این کار انجام بدن. اما به هر حال بسیاری از مقامات دیدیم عراقچی که سرگردانه، ولی مقامات دیگه مثلا این جواد لاریجانی و علی لاریجانی که همیشه با یک ژست همه چیز دانی هم می اومدن تو این تلویزیون ها میشستن، در هر موردی اظهار نظر میکردن از موضع بالا، الان اصلا خبری ازشون نیست، معلوم نیست کجا. سردار قاسمی، اون یارو یه سردار لاتولوتی هم بود که خیلی هم داشت مشتی حرف میزد، اونم که دائما هم اسرائیل و اینا رو تهدید میکنه، هیچ خبری ازش نیست. اون یکی پسر یاسر عرفات، هیچ خبری ازش نیست. و علم الهدا، احمد خاتمی، اینایی که دائما هم خط و نشون میکشیدن برای اسرائیل و آمریکا، اصلا پیداشون نیست جایی. یعنی جرئت نمیکنن جلوی هیچ دوربینی حاضر بشن، نه پیامی میدن نه چیزی. اون آیت الله های مفخوری که دائما تا یه قانونی به نفع آزادی مردم گذرونده میشد یا صحبتش میشد، مثلا صحبت میشد که زنها باید بیان به استادیوم، زود میومدن جلو و بیانیه میدادن، اعلامیه میدادن، مصاحبه میکردن، هیچ خبری ازشون نیست. اصلا انگار مردن، رفتن زیر زمین اونا. و اینا همش نشان از پایان جمهوری اسلامی داره. تمام این قایم شدن ها، یعنی این جمهوری اسلامی، حتی اگه این امروز هم بر فرض محال بیان اعلام آتش بس بدن، دیگه این جمهوری اسلامی قبلی نیست و نمیشه هیچ وقت. این جمهوری اسلامی تموم شده. از نظر ایدئولوژیک که مدت ها بود تموم شده و ریزش های زیادی در درونش بود، ولی بعد از این اتفاقات دیگه چیزی ازش باقی نموند. هیچ آبرویی، یعنی آبرویی پیش مردم که نداشت، آبرویی که پیش همون ایادی خود جمهوری اسلامی هم داشت که کاملا رفته. جالبه که مثلا محافظ حسن نصرالله اومده بود در رفته بود از لبنان اومده بود ایران قایم میشه، اینجا تو ایران زدن کشتنش همون اسرائیلیا. و اینجوری، یعنی انقدر جمهوری اسلامی ذلیل و خفیف و بی‌ابهت شده. و اما در ضمن جمهوری اسلامی حالا تو این وسط تظاهرات حکومتی هم راه میندازه، سعی میکنه یه جوری بره بازم پشت مردم قایم بشه. جمهوری اسلامی که الان همه عواملش رفتن زیر زمین، از ته چاه دارن طناب میندازن بالا که بلکه یه جای گیر بکنه، بتونن بقیه مردم هم به یه جای گیر بکنه. فکر میکنن که میتونن با این خودشونو بکشن بالا، ولی در حقیقت به هر کس که گیر بکنه اونها رو هم با خودشون میکشن پایین. میخوان مردم رو هم با خودشون همراه کنن که خب ما میدونیم مردم عادی که باشون همراه نمیشن. بازم یه سری ساندیسخور و جیره‌خور هستن که توی این تظاهرات حکومتیشون حاضر میشن. و خیلی جالبه که حالا من فیلمش رو نذاشتم، نمیخواستم روزیت فیلمشون بدم، که مثلا توی این تظاهرات به اصطلاح ضد جنگ که در تهران ترتیب دادن، دخترای بی‌حجاب میان جلوی دوربین صدا و سیما و میگن که بله ما به خاطر رهبرمون، ما به خاطر ایران، صحبت از ایران. مثل همین خانومی که الان اومد روی آنتن زنده صدا و سیما حرف زد و گفتش که دیگه آخوند و غیر آخوند نداریم. جالب، از عبارت آخوند استفاده نمیشد. عبارت آخوند یه ذره بار منفی داره. و الان یعنی میخوام بگن که ما مردمی شدیم. ببینید ما مثلا مردم هم دارن اینجوری میگن، ولی خب مردم واقعی میدونن که این همش ساختگی. یعنی این کلک های جمهوری اسلامی، گفتم کلک های کپک زده است دیگه. اصلا کسی، یعنی گندیده، کسی دیگه اصلا بهش اهمیتی نمیشه، هیچ اثری نداره، هیچ کارایی نداره. مثل خود جمهوری اسلامی فاسد شده، تاریخ مصرف گذشته است. و متاسفم برای ارزشی ها و همون نیروهایی که هنوز در بلاهت خودشون دارن دست و پا میزنن، هنوز باورشون نشده که این حکومت تموم شده. اما امروز همین
1 ساعت 2 ساعت پیش به قطر، به پایگاه آمریکا در قطر حمله شد. به هر حال قطر هم مزد حمایتش از گروه‌های تروریستی حماس و خود جمهوری اسلامی رو گرفت و امروز از سپاه پاسداران، از قرارگاه‌های سپاه پاسداران به قطر هم حمله شد و قطر هم گفته که من مثلا جبران میکنم. البته هنوز گزارشی از اینکه مثلا ساختمانی در قطر خراب شد یا کسی کشته شده نیامده. گفتن که به مثلا اون بیس های نظامی آمریکا در قطر حمله شده که یکی از بزرگترین قرارگاه های نظامی آمریکا در خاورمیانه توی همین قطر هست. گفتن به اونجا حمله شده. خب قطعا اینها رو جواب میدن و شاید هم این یه جور برگ سبز باشه، یه جور چراغ سبز باشه برای اینکه آمریکا بتونه با نیروی بیشتری در این جنگ حاضر بشه و قشنگ تمام هر چیز جمهوری اسلامی داره و نداره، هر چیز نظامی که اونجا هست، هر بیس نظامی که اونجا هست رو نابود کنن و از بین ببرن. اما راجع به خامنه‌ای بگیم. خامنه‌ای با لجبازی و بلاهت خودش بالاخره به همون سرنوشتی که کابوسش رو داشت سالها دچار شد، یعنی رفت توی سوراخ، درست مثل صدام حسین و مثل قذافی. اینکه حالا چطور از توی این سوراخ بیرون بیاد، این چیزیه که ما در روزها یا شاید هفته‌های آینده ببینیم. حد اکثر در هفته آینده میبینیم که خامنه‌ای رو از کدوم سوراخ و به چه ترتیبی، با چه وخامت و با چه سرفکندگی در میارن. نه تنها خامنه‌ای، بسیاری دیگه از عوامل جمهوری اسلامی، اون وحید که همیشه کنار دستش بود، همه کسانی که در قتل عام مردم ایران شریک خامنه‌ای بودن و کنارش ایستادن به خاطر یه مش پول، به خاطر یه مش دلاری که مثلا از ایران هم خارج کردن. همون بانک هایی که این دلارها توش هست این پول ها رو بالا خواهند کشید، مثل همون پول هایی که از نازی ها بالا کشیدن و بسیاری دیگه از دیکتاتورهای دنیا که پولاشون بانک های سوئیس و بانک های خارجی گذاشته بودن، بعد از اینکه سرنگون شدن اون پولاشون هم گم شد، رفت، تموم شد. و این همین سرنوشتی که برای جمهوری اسلامی هم و عوامل جمهوری اسلامی هم میشه متصور بود. پایان جمهوری اسلامی هست. و اما خامنه‌ای با این بلاهت خودش یه کار مهمی هم انجام داد. در ضمن باعث شد که اسلام در ایران به پایان برسه. نه تنها جمهوری اسلامی به پایان میرسه، بلکه دکان آخوند برای همیشه تعطیل میشه در ایران. و این یعنی کوتاه شدن دست دشمنان خارجی ایران از ایران، چون آخوندها در 150 سال گذشته بلکه هم بیشتر اهرم دشمنان خارجی ایران بودن همیشه و مقاصد اونها رو پیش بردن همیشه. و الان دیگه این دکان تعطیل شد برای همیشه، تعطیل میشه برای همیشه. خوشبختانه این اتفاق بسیار خوبی هست برای ایران و ایرانی. امیدواریم که هر چه زودتر این ماجرا هم به پایان برسه و ما از شر این حکومت شرور جمهوری اسلامی خلاص بشیم و کشورمون آزاد بشه و بریم و ایرانمون رو بسازیم. Make Iran Great Again، همون شعاری که ترامپ داد، ایران رو دوباره با شکوه کنیم، که من میخوام بگم ایران رو به شکوهش برگردونیم، به اون شکوهی که همیشه داشته، در قبل از اسلام مخصوصا داشته، بعد برش گردونیم ایران به همون جایگاه سابق خودش و میتونیم این کارو بکنیم. هم نیروشو داریم، هم امکاناتشو داریم. ایرانیانی که در خارج از ایران هستن، ما جمشید آریان رو داریم، خودش قطبه، به نظر من ایلان ماسک هم میذاره تو جیبش، و بسیاری افراد دیگه، بسیاری از کارآفرینان همین سیلیکون ولی ایرانی هستن. فضایی که باز بشه در ایران، مطمئناً بخش بزرگی از تحصیل کردگان نخبه ایرانی به ایران برمیگردن. یعنی از این چند صد، به نظر من چندین هزار داریم، ما چندین هزار نخبه درجه 1 داریم در آمریکا و اروپا. کافیه 10% برگردن به ایران، کافیه برای جهش ایران به طرف پیشرفت‌های قرن 21، به طرف با شکوه کردن ایران. برای همین خوشبین باشین و
آماده برگزاری جشن ملی در خیابان‌های تهران و بقیه شهرهای ایران باشید. نیروهای سرکوب جمهوری اسلامی دائما در حال کم شدن هستند و این فرصت هست برای ما مردم ایران و این پروژه تغییر رژیم هم یه جورایی داره از بیرون هم هدایت میشه که به نظر من مثبت است، به خاطر اینکه مردم آگاهی داریم، مردمی داریم که میتونن این روند رو جلو ببرن. کافی این چتر امنیتی بشکنه. افراد شایسته و لایق کم نیستن تو مملکت ما، میتونن بیان و قطعا در اداره کشور نقش خواهند داشت و سهم خواهند داشت. به امید اون روز، سپاسگزار از توجهتون و تا دیداری بعد، بدرود.